اما شروع میکنم از خبرهای مربوط به بلیت هواپیما. خدمات ضد انحصاری تاجیکستان در مورد گران بودن نرخ بلیت های هواپیمایی تحلیل و خلاصه هایش را با حکومت کشور پیشنهاد کرده است. عبدالمجید مومنزاد رئیس خدمات امروز در نشست خبری گفت بازار هوایی در تاجیکستان تحت مونوپولی هیچ شرکت نیست و آنها کوشش دارند نرخ بلیت ها را تنظیم نمایند. یکی از سبب‌های اصلی که نرخ چی است؟ چیپتاوا بلند است تا 450 یورو اگر بودیم تا 450 یورو. این هم انمی عین زمان فقط رئیسای چارتری برام مونده شده است. انمی یک طرف خالی رفته ایستادن. هواپیمایی که ما رفته ایستادیم به فدراسیون فقط فدراسیون رئیس را می‌دیم، یک طرف خالی رفته ایستادن. خب در صورتی رئیس چارتری با انجام رساندن خدمت رسانی فرودگاه‌های دولت قبول کننده و دولتی که میپرد تا 40% دیگر زیاد میشود. در پی اوج پاندمیای کرونا ویروس حریم هوایی تاجیکستان برای پروازهای بین‌المللی بسته شد و حالا تنها هواپیمای چارتری به انتقال شهروندان درمانده سفر بر شدند. ولی اکثر مجران کره تاجیک در روسیه از نرخ‌گذاری شرکت‌های هوایی تاجیکستان شکایت دارند و میگویند بلیط‌ها را برای پروازهای خاص از 34 تا 36 هزار روبل روسی خریداری کردند.